در طول تاریخ خیلی از آدم‌ها دوست داشتن توی زمین رو حفاری کنن و برن ببینن به کجا میرسن. ولی مشکل این بود که نمیتونستن زیاد برن پایین. ولی من میخوام توی این ویدیو شما رو ببرم به اعماق زمین و ببینیم چقدر میشه به زمین نفوذ کرد و رفت پایین. پس تا انتهای ویدیو همراه من باش تا ببینی عمق این کره خاکی چقدر زیاده. در ضمن حتما کانال رو سابسکرایب کنید و با لایک و کامنت هاتون به ما انرژی بدید. بریم سراغ ویدیو. سلام، به کانال پیرامون جهان خوش اومدید. خب توی این ویدیو میخوایم ببینیم چقدر میشه به زمین نفوذ کرد و رفت داخل. اگه 2 متر بری پایین جایی که آدم‌ها رو دفن میکنن. اگه 6 متر بری پایین میرسی به جایی که دیگه فلزیاب‌ها کار نمیکنن. توی 12 متری میرسی به عمیق‌ترین جایی که یه حیوان میتونه حرف کنه، که اونم کروکودیل نیله که میتونه تا 12 متر رو بکنه و بره پایین. توی 20 متری میرسی به کاتاکومز یا دخمه مردگان پاریس که 6 میلیون جنازه در کنار همدیگه دفن شدن. به اینجا گیت آف هلز هم میگن، یعنی دروازه جهنم. 40 متر که بری پایین میرسی به کف عمیق‌ترین استخر جهان. اسم عمیق‌ترین استخر دنیا نیمو 33 و توی ایتالیاست. اگه آب این استخر رو خالی کنین و بپرید داخلش حدود 3 ثانیه طول میکشه تا به انتهای اون برسید. حالا بریم به عمق 100 متری. توی این عمق دولت‌ها ضایعات اتمی رو دفن میکنن. در عمق 105.5 متری میرسی به پایین‌ترین ایستگاه متروی دنیا، یعنی ایستگاه متروی کیف توی اوکراین. توی 122 متری باید با ریشه درخت‌ها خداحافظی کنید، چون ریشه‌ها از این پایین‌تر نمیتونن برن. توی 220 متری میرسی به سطح کف عمیق‌ترین رودخونه دنیا، یعنی رودخونه کنگو. در 240 متری میرسی به جایی که عمیق‌ترین تونل حفر شده و اون سیکان تونل ژاپنه که محل عبور قطارهاست. در 287 متری میرسی به کف تونل رایفلیک نروژ، عمیق‌ترین تونلی که با ماشین میتونی از داخلش عبور کنی. توی عمق 305 متری زمین اگه ایستاده باشی یه بمب اتم بی 82 اگه روی زمین منفجر بشه در اونجا به شما صدمه میزنه. 392 متری جایی که همسطح عمیق‌ترین چاییه که با دست کنده شده. چای وودینگ دین توی انگلیس قرار داره و توی سال 1862 با دست کنده شده. حالا بریم به 603 متری. اینجا همسطح یه شکاف ترسناک زمینه، یه پرتگاه طبیعی که اگه بیفتی توش تا 603 متر میری پایین. اگه ساختمون جدید تجارت جهانی نیویورک رو داخل این گودال بذاریم کاملا محو میشه. اسم این گودال ورتیگوه و اگه کسی بیفته داخلش 11 ثانیه طول میکشه تا به کف گودال برسه. 700 متر که بری پایین میرسی به همسطح معدن کوپیاپوی شیلی، همون معدنی که توی سال 2010 ریزش کرد و معدنکاران برای 69 روز در اعماق زمین حبس شدن. در 970 متری میرسی به سطح عمیق‌ترین جایی که توسط انسان کنده شده و نور آفتاب هم به اون ته میرسه. معدن بینگهام توی یوتای آمریکا. برج خلیفه اگه بره این تو آنتنش هم حتی بیرون نمیزنه. توی 1642 متری همسطح عمیق‌ترین نقطه دریاچه بایکال میشی. در 1857 متری میرسی به پایین‌ترین نقطه دره گرند کنیون آمریکا. در 2197 متری میرسی به کف عمیق‌ترین غار دنیا، یعنی غار کروبرا توی جورجیای آمریکا. بریم پایین‌تر. در عمق 3132 متری میرسی به کف موفخوستانگ، عمیق‌ترین معدن دنیا که توی آفریقای جنوبی قرار داره. اگه سوار آسانسورش بشی 4.5 دقیقه طول میکشه تا برسی اون پایین. اگرم بپری 25 ثانیه طول میکشه تا برسی به کف زمین. در 3600 متری عمیق‌ترین جاییه که یک موجود زنده پیدا شده. دووور یا کرم شیطان. این موجود توی این عمق پیدا شده و یکی از عجایبه. در 4000 متری میرسی به کف معدن الماس آفریقای جنوبی. این معدن فرقش با اون قبلی‌ها اینه که به صورت اوریب رفته توی زمین و مثل اونها عمودی نیست. اون پایین که میرسی درجه حرارت به 66 درجه سانتیگراد میرسه. در 8848 متری میرسی به جایی که اگه قله اورست رو برعکس کنی نوک قله به اینجا میرسه. در 10994 متری میرسی به انتهای گودال ماریانا، عمیق‌ترین جای طبیعی دنیا. توی عمق 12262 متری میرسی به عمیق‌ترین جایی که توسط شورویان توی زمین کندن و دیگه بیشتر نتونستن برن چون دریلشون میسوخت. نمای اون پایین 180 درجه سانتیگراد بود. دهنه این چاه فقط 23 سانتی متره و نگران افتادن کسی نیستی. یه سکه اگه بندازی داخل اون 50 ثانیه طول میکشه تا برسه به اون ته.
اما روس‌ها رکورد خودشون رو شکوندن و یه چای دیگه زدن و 12376 متر رفتن پایین. زی 44 چاویو، چایی که برای گاز حذف شده. مثل اینکه 15 تا برج خلیفه رو بذاری روی هم و بری توی زمین. هنوز به هیچ جا نرسیدیم. انسان‌ها از این 12 کیلومتر بیشتر نتونستن برن پایین. در صورتی که اگه بخوای به هسته زمین برسی، باید 6371 کیلومتر بری پایین. پس واقعا این دنیا عجیبه. ممنون که تا انتها همراه من بودید. به امید دیدار و خدا نگهدار.